توجه داشته باش. تو آیا یک پادشاه میمونه ها شده ای؟ توجه کن کدوم یکیش میشه. آیا تو پادشاه خرسه های یه حیوانی است که تو پادشاه او شدی، نظر شخصیتی او رو، یعنی به چه شکل؟ یعنی به شکلی که تمام غیر تو با بقیه تو مثلا مساوی، مثلا انسان با ببر مساوی است نظر شعور جلوی من. اونقدر موش میشیند اینجا، یک نماینده از انسان میاد اینجا میشیند، از آن ولی گربه سه نفری صحبت، اینقدر حرم شخصیت دارم که تمام حیوانات و گیاهان در علموت راه میرفتم، دود سیگارم گردو میشد، از درخت باران میبارید پایین، تمام نمیکرد محصول را مدام متداوم گردوی معنا میانداخت، کلمات را مثل گردو فرض بکنید که رسیدن نگنون میافتند زمین، پوستشان را میشکنی، مغزش را میخوری، قدرتمند مطلق شدی، از خودت در خودت معنا میریزی.